گربه ها انرژی اطرافتون رو پاکسازی میکنن. گربه‌تون اگه تو خونه هر جایی باشه این صدا رو در بیارید، احتمال 70% میاد پیشتون. سلام، من چاچا هم و اینجا بنچاه. خیلی سریع بریم سراغ اصل مطلب که خیلی ویدیو جذابیه به نظرم. خب بنی چندین ساله که چند تا گربه داره و رفتار با گربه ها رو خیلی خوب بلده. امروز قراره که با بنی یه سری از رفتارهای گربه ها رو، اصلی تریناشون رو انتخاب کردیم که با هم دیگه بررسی بکنیم، یه جور رفتارشناسی گربه انجام بدیم. بنی سلام. شاید شما تا الان فکر می‌کردید که گربه ها موجودای عجیب غریبی هن و ارتباط برقرار کردن باشون خیلی سخته، ولی اصلا اینطوری نیست. کاملا در اشتباهی. شما فقط کافیه که زبون گربه‌ای بلد باشید تا هم بتونید بهشون بگید که چی میخواید، هم بفهمید که اونا از شما چی میخوان. و من امروز تو این ویدیو هستم تا کامل بهتون توضیح بدم که هر حرکت و هر رفتار، هر صدا و هر حالت چشم گربه ها چه معنی داره. خب اول قراره که از دم گربه شروع بکنیم، چون گربه ها رو دمشون خیلی حساسن و تقریبا هر حرف اصلی که بخوام بهمون بزنن از طریق دمش میزنن. بنیم برامون باز کن که دم گربه چه رفتاری نشون میده. دم گربه مثلا اگه تو حالت صاف رو به بالا ولی نسیخ، صاف ولی حالت نرم، حرکت نرم داشته باشه و صاف رو به بالا، یعنی احساس آرامش و امنیت میکنه و احساس اعتماد به نفس میکنه، راحته و خوشحاله دیگه، اوکی حالش. اگه دیدید که گربه دمش رو به پایینه و خمیده است که توی ویدیو کناری میتونید ببینید، یعنی اینکه گربه‌تون اضطراب داره، ترسیده و نگرانه. نشونه اینه. حالت دیگه ای که راجع به دم وجود داره اینه که گربه‌تون دمش مدام بلرزه. اگه مدام داره میلرزه یعنی اینکه خیلی ترسیده، احساس میکنه که قراره بهش حمله شه و احساس امنیت نداره و یا عصبیه یا آماده شکاره. نشونه اینا میتونه باشه. حالت بعدی که میخوایم بهش بپردازیم چشماست که خیلی دیگه رابطه مستقیمی داره با انسان و چقدر بین این رفتار گربه ها جالبه. واقعا من که اصلا واقعا میمیرم براشون. خیلی موشکافانه و ریز و دقیق قشنگ باهات چیز میکنن، رفتار میکنن. یعنی کاملا برعکس انسان کل کاراش و کل رفتاراش حساب شده است. آره دقیقاً. واقعا مخصوصا چشماشون قشنگ نشون میده که الان خوشحالن، الان هیجان زده شدن، الان ناراحتن. قشنگ تو چشماشون میتونی بخونی. حالا من بیام دونه دونه اینا رو جدا کنم و بهتون بگم که هر حالت چشمی نشونه چیه. یه حالت خیلی قشنگی وجود داره تو گربه ها که چشماشونو بهتون زل میزنن، چشماشونو آروم باز و بسته، نیمه باز و بسته و اینطوری میکنن، نیمه باز و بسته میکنن. این بهش میگن بوسه چشم، که گربه ها وقتی این کارو میکنن که میخوان بهتون بگن دوستتون دارن، بهتون اعتماد دارن و هیچ خطری شما رو از جانب اونا تهدید نمیکنه. کلا احساس محبت کردنشون با این حالت چشمشونه. یه چیزی اینجا من میتونم پرانتز باز کنم بنی، اینه که گربه ها خیلی سخت فکر کنم این ارتباط رو با انسان برقرار میکنن، خیلی دیر و خیلی سخت. چون من مثلا تا حالا ندیدم که مثلا یه گربه‌ای که مثلا بومی باشه من برم پیشش این کارو بکنه. خیلی باید با تو رابطه خوبی داشته باشه که این کارو بکنه. درسته؟ آره دقیقاً. باید کاملا بهت اعتماد داشته باشه و از تو خاطر جمع باشه که این کارو بکنه، که دیگه یه جوری که انگار من در برابر تو تسلیمم، تو هم در برابر من تسلیم باش. یه همچین حالتی داره. ای جانم. بریم. حالت بعدی که وجود داره اینه که چشم گربه‌تون کامل گرد میشه، نه که مردمکش، خود چشماش اینجوری گرد میشه، نگاهتون یهو اینجوری ثابت میشه، حرکتش اینطوری نگاه میکنه. این چرا اینطوری میکنه؟ میخواد بگه که هیجان زده شده و آماده واکنشه. ولی وقتی که مردمک چششون گشاد شه، این به چه معنیه؟ به معنی اینکه هیجان زده شدن، احساس تهدید میکنن یا پر استرس هستن یا اینکه موقع شکار این کارو میکنن. بنی به نظر گربه ها امکانش هستش که از چند تا بادی لنگویج همزمان استفاده کنن برای مثلا رسوندن یه چیزی؟ آره قطعا. مثلا ممکنه که یه گربه تو حالت دعوا باشه، هم نشسته باشه رو پاهای عقبش و اینجوری خیز برداشته باشه، هم دمشو تا کرده باشه که یعنی ترسیده و استرس داره، همین که مثلا دمشو داره تکون میده، میلرزونه، یعنی مثلا احساس خطر میکنه.
ممکنه که چند تا حرکت رو با هم انجام بده. پس دقیقا برخلاف سگ تکون دادن دم همیشه به نشونه ابراز احساساتش دین نیست، درسته؟ نه اتفاقا سگ وقتی دمشو مدام اینطور میکنه یعنی دوست داره این کاری که داره میکنه، ولی وقتی که گربه رو بغل کردی و مدام داره دمشو میکوبه این ور اون ور تکون میده یعنی کلافم کردی، ولم کن. ای جانم، وای خدا، خیلی موجودای شیرین، یعنی اینا یعنی واقعا خیلی دنیای قشنگی دارن. خب بنی، حالت قرارگیری بدن گربه چجوریه؟ چون من دیدم که خیلی حالتهای عجیب غریبی قرار میگیرن، اصلا این سری حالتهایی که اصلا به مغز آدم خطور نمیکنه. آره یه وقتایی من خودم میبینم مثلا پاهاش این وره، دستاش اون وره، سرش این وره، تو چجوری اصلا تو این حالت خوابیدی؟ اونو نمیتونم تحلیل کنم، منم نمیدونم اون چرا اینجوری خوابیده، ولی خب یه سری حالتهای دیگه داره که میتونم تحلیل کنم. یکیش اینه که روی پاهای عقبش میشینه و کمرشو خم میکنه که این یعنی آماده پریدنه، هر لحظه ممکنه بپره. مثلا اگه گربه‌تون دیدید که نزدیک پنجره شده و کمرشو خم کرده و حالت این حالت شده یعنی میخواد بپره، یعنی برید سریع بگیریدش، چون که الان اگه یه پرنده رد شه یا یه بوی حس کنه یه چیزی میپره که اونو بگیره، چون فاصله رو حس نمیکنه. برای همین خیلی حواستون باشه. ببین یه سوالی هم که واسه خودم پیش میاد این که خیلی‌ها میگن که گربه قیافه آدما رو مثل خودشون میبینن، یعنی کل آدما رو مثل گربه‌ها میبینن، این درسته؟ خب این یه فرضیه از هیچ کس تا حالا گربه نبوده که ببینه گربه ها چی و چه شکلی میبینن. دقیقاً. ولی منم خیلی شنیدم که میگن که گربه ها آدم ها رو شبیه یه گربه گنده تنبل میبینن که شکار کردن بلد نیست، چون هر سری میره بیرون برمیگرده غذا نمیاره. ای جان خدا، خیلی کوچولو و شیرینن، خیلی شیرینن واقعا. حالا یه حالت دیگه که هست اینه که گربه‌تون دراز کشیده، حالا به بغل یا رو به شکم خودشو کشیده و این شکل دراز کشیده، این یعنی که راحته و امنه، جایی که هستش احساس امنیت میکنه. من که واقعا بعد این ویدیو میرم گربه میگیرم، چون خیلی من دوستشون داشتم مثلا تا الان و از الان به بعد بیشتر دوستشون دارم، چون رفتاراشون رو دیگه دارم میشناسم. خب حالا بریم سراغ صداهاشون. ببین صداهاشون چه معنی میده، چون مثل کارهایی که میکنن صداهاشون هم میذاره عجیب غریبه، یه سری صداهایی در میارن که اصلا واسه گربه نیست. آره. اینا چیه داستانشون؟ اول اینکه اگه گربه‌تون گفت عباس، یا اگه گربه‌تون گفت عمو، دیدی صدا رو میگن عمو، این صدا رو در یعنی حالت فحل شده، که فحل هم یعنی همون زمان جفتگیریشه که برای این داره این صدا رو در میاره. ولی از این زمان فحل شدنش که بگذریم، صداهایی که بجز این دوره در میاره همشون معنی دارن. مثلا اگه صدای میو در میاره یعنی میو میو میکنه، یعنی این که میخواد به شما یه چیزی بگه و میخواد که شما رو متوجه یه چیزی کنه، یه چیزی ازتون میخواد که با این صدا میخواد ازتون اینو بگیره. یه صدای دیگه هست که من خودم از این صدا خیلی استفاده میکنم، یعنی گربه‌تون اگه تو خونه هر جایی باشه این صدا رو در بیارید احتمال 70% میاد پیشتون. صدای او اینجوری یه صدا در میارن، خودشون هم این صدا رو در میارن، اگه در آوردن یعنی میخوان که بری پیششون. تو اگه این صدا رو در بیاری اونا میان پیشت. یا مثلا اگه 2 تا گربه داشته باشی یکیشون این صدا داره، یعنی اون یکی رو داره صدا میکنه که بیاد پیشش، که اینم خیلی کاربردیه به نظر من. خودم این صدا خیلی استفاده میکنم. صدای دیگه که وجود داره صدای غرغر کردن گربه ها یا همون خورخور کردنشونه، که دیگه اینو همتون فکر کنم میدونید. احساس آرامش میکنه، جایی که هست راحته و حالش خیلی خوبه. احتمالاً تو بغلتون داره این کارو میکنه، یا وقتی که داره یه چیزی رو اینطوری ماساژ میده داره این کارو میکنه. راستی اینو بگم، میدونید چرا اینجوری ماساژ میدن پتو رو یا بالشت رو یا حالا مثلا یه قسمت نرم مثل رون پای شما رو؟ چرا؟ گربه ها وقتی که بچه‌ن، وقتی شیر مادرشون رو میخورن، این حرکت رو میزنن که شیر بیاد بیرون بتونن بخورن و از اون موقع مونده روشون. این احساس مادرانه طوره، احساس امنیت و حس خوبه که میخوان به خودشون وارد کنن. بنی
بعضی از گربه ها من دیدم که یه جوری داد و فریاد اصلا میکنن سرت که انگار دارم رسما بهت فوش میدن یا اصلا دارن باید دعوا میکنن. اون چیه داستانش؟ وقتی که صدای بلند میکنن احتمالاً دارن حس میکنن که یه خطری تهدیدشون کرده یا اینکه آماده دفاع از خودشونن که اگه این باشه حتما بدنشون رو میکشن و دمشون سیخ میشه رو به بالا که این یعنی تهدید شدن، احساس خطر میکنن، احساس تهدید میکنن. یه حالت دیگه هم هست که یه صدای هیاهو و فریاد در میارن از خودشون، مدام داد و بیداد میکنن نان استاپ و اینجا یعنی یه مشکلی وجود داره، یا از یه چیزی دارن درد میکشن یا یه چیزی داره اذیتشون میکنه. حتما برید چکشون کنید، اگه خوب نشد ببرنشون پیش دامپزشک، چون که ممکنه یه مشکلی داشته باشن توی بدنشون. بنی بعضی گربه ها خب من دیدم مثلا توی اکباتان که مثلا توی جای نشستی میان خودشون مثلا میمالن به پا، دور تا دور پا تو هی میان خودشون اینجوری مثلا چه میمالن به پا. اون برای چیه؟ وقتی که این کارو میکنن یعنی اینکه دارن خودشونو واسه تو لوس میکنن. گربه‌های خیابونی معمولا با این کار غذا میگیرن، برای همین این کارو میکنن، ولی گربه‌های خونگی هم این کارو انجام میدن واسه اینکه بیان خودشونو واسه لوس کنن این کارو میکنن. اما فقط به شماها نیست که این کارو میکنن، به اشیاء مختلف هم خودشونو میمالن. و این چرا؟ واسه اشیا که نمیتونن خودشونو لوس کنن، چرا این کارو میکنن؟ اینا میان با یه مواد شیمیایی خاص پخش میکنن و اسمش فیرومونه. این کار رو انجام میدن که بتونن محیط اطراف خودشون رو برای خودشون تعریف کنن و این به خاطر اینه. ببین گربه‌هایی که خودشون رو لیس میزنن، چون من خیلی میبینم مخصوصا بعد غذا خوردنشون این کارو میکنن که دیگه سیری شدن، کل بدنشون رو شروع میکنن به لیس زدن. اینو حالا فکر میکنم دیگه هممون دیگه بدونیم، خب ولی تو واسمون کاملتر توضیح بده. خب گربه های خونگی معمولا وقتی شروع به غذا خوردن میکنن یعنی توی اون جایی که هستن راحتن و آرامش دارن. بعد از اینکه غذاشون تمام میشه خودشونو چرا لیس میزنن؟ چون که اول اینکه به خاطر اینکه اگه دور دهنشون غذایی شده اونا رو تمیز کنن، چون گربه‌ها فوق‌العاده موجودای تمیزی ان و توی بزاق دهنشون آنتی باکتریال هست، هر جا رو که لیس میزنن تمیز میشه واقعا. ولیکن فقط این نیست، گربه‌ها همیشه خودشون رو لیسه میزنن موقع این کارو میکنن که احساس راحتی و آرامش داشته باشن، احساس امنیت داشته باشن توی اون محیط بیشتر خودشون رو لیس میزنن. یه سری کارا هم که من دیدم بنی با گوشاشون میکنن، اون چیه داستان؟ آره، وقتی که گوشاشون رو میبرن عقب، یعنی حالت صورتشون کشیده میشه، گوشاشون میره سمت عقب، این حالت عصبانیت، تهدید، ناراحتی و اضطرابه، نشونه اینه. ولی وقتی که برعکس گوشاشون رو میارن به سمت جلو، یعنی اون موقع دارن به یه چیزی توجه میکنن، یه چیزی توجهشون رو جلب کرده، برای همین گوشاشون رو میارن جلو. خب بچه‌ها دیگه فکر میکنم نکاتمون کم کم داره تمام میشه. من یه چیزی این وسط بهتون بگم که ممنون میشیم اگه دکمه لایک و سابسکرایب و زنگوله رو بزنید که ما مسیرمون با حضور شماها آسان‌تر شه و قشنگتر که هست 100%، چون ما فقط داریم به عشق شما داریم تولید میکنیم و فقط به امید دیدن شما داریم فقط این ویدیو رو تولید میکنیم. بنی جان اگه نکته دیگه هست بگو و جمع‌بندی بکنیم و دیگه بریم خونه‌مون. آره، یه 2 تا نکته دیگه هست که اینو من خودم تجربی یاد گرفتم و متوجه شدم. یکی این که گربه ها چرا با دهن باز مثل سگا نفس میکشن. من اولین باری که این اتفاق افتاد روی گربه هم حس کردم که شاید تشنشه یا داره یه مریضی پیدا کرده که اینطوری شده، ولی این نبود. وقتی که گربه‌تون رو برای اولین بار از محیط خونه دور میکنید و میبرید توی یه محیط دیگه، یا اینکه خونه‌تون رو جابجا میکنید، اساس کشی میکنید و میرید توی یه محیط جدید، گربه‌ها این شکلی نفس میکشن که بتونن بوی محیط رو بهتر حس کنن. با دهن باز که نفس میکشن بو رو بهتر حس میکنن. یا اینه یا اینکه استرس گرفتن. مثلا یه تایمی اینجا زلزله اومد، البته نه زلزله آنچنانی، فقط یه لرزش ریز بود. وقتی که زلزله میومد با دهن باز اینا نفس میکشیدن و از استرس بود اون.
اما اینکه حالا همه این موارد 100% مواقع ممکنه درست نباشه. توی شرایط مختلف، حالتهای مختلف ممکنه که این واکنش‌ها معنی‌های متفاوت بدن، ولی خب توی درصد بیشتر مواقع همین معنی‌ها رو میدن. اینم باید میگفتم که بدونید همیشه اینا 100% درست نیست، ممکنه که معنیاش متفاوت شه تو شرایط مختلف. مرسی که تا اینجا ویدیو با همون بودید. اگه گربه دارید مواظبش باشید و بدونید که گربه ها انرژی اطرافتون رو پاکسازی میکنن، نمیذارن هیچ دارکی سمتتون بیاد. خیلی موجودات مقدسی هستن واقعا، قدرشون رو بدونید، دوستشون داشته باشید، اونا هم شما رو دوست دارن. مرسی بچه‌ها که تا اینجا با ما بودید و من بازم اگه میشه بگم که لایک و سابسکرایب و زنگوله رو بزنید که ما رو یه کوچولو حمایت کرده باشید. دمتون گرم. بنی جان بریم 3 2 1 خداحافظ. مرسی.